اساسگزار صلح و وحدت ملی، پیشوای معظم ملت، پرزیدنت محترم جمهوری تاجیکستان. سلام علیکم. شما را به شهر فرهنگ پرور پنجتند و سرزمی باستان که حالا 5500 سالگش را جشن گرفته ایستاده ایم و شهرک نوبنیاد سرزم نوین بار دیگر از جان و دل خیر مقدم میگویم. قدم‌هایتان نور دیده و تاج سری نسل یاریانم، ملتی کیانم، رستمی زمانم، من تاجیکم. کوهی سربلندم، کاخی بگزندم، شاد و ارجمندم، من تاجیکم. رودی پرخروشم، وارثی کروشم، باری خود بدوشم، من تاجیکم. اهل علم و دینم، پاک سرزمینم، چشمی کم نبینم، من تاجیکم. خلقی تاج دارم، باز خاک سارم، کینه ندارم، من تاجیکم. تاجیک مرد بود، مرد بیماند، تاجدار و خون سر بیماند. تاجیک مرد بود، مرد بیماند، تاجدار و خون سر بیماند. با دلی گشاد و مهر و اعتماد، دوستی اهلی درد بیماند. با دلی گشاد و مهر و اعتماد، دوستی اهلی درد بیماند. عصرها گداها مالی من را بودن، دشمنانم آخر مرد هم نبودن. هرچی هم که بودند، گرچه هم حسودند، با زبانی من لک الله میسودند. در میانی سنگ ها خش را گداختم، من به ملکی هیچ کس هرگز نتاختم. سالها بسوختم تا وطن بساختم، سازی شش مکان